سلام، روزتون بخیر. بیاید با هم یک کاش قالب انجام بدیم. با استفاده از عقب زن چوبی کوتیکول ها رو از سطح صدف جدا میکنیم و با استفاده از یه سرسوهان شمعی شماره 23 میایم سینوس ها رو تمیز میکنیم. همزمان هم بالشتک ها رو ماساژ میدیم. بعد از اینکه سینوس ها خوب تمیز شدن میتونیم با استفاده از همین سرسوهانمون قسمت کوتیکول رو بالاتر بدیم که راحت تر قیچیش کنیم. با براش خاک‌ها رو برمی‌داریم و با استفاده از قیچی خط ایپونیچیوم رو برش میدیم. بعد از برش با قیچی ماساژ یادتون نره، میتونید از همون سرسوهانتون استفاده کنید، نیاز به تعویض سرسوهان نیست. با یه بافر نرم سطح کار رو خط و خش میندازیم. بعد با استفاده از کلینزر کار تمیز میکنیم، حسابی همه گرد و خاک‌ها رو پاک میکنیم و دهایدریتور میزنیم و بیس رو به صورت ماساژی روی ناخن اجرا میکنیم، میذاریم خشک و نوچیش رو به صورت کامل میگیریم. غالبا باید یه سایز بزرگتر از سطح صدفم باشه طوری که کامل ساید والامون پوشش بده و قسمت اپیست کار جا برای مواد داشته باشه. من اینجا از پلی ژل استفاده کردم. شما به انتخاب خودتون میتونید از ژل های دیگه هم استفاده کنید. بعد از مرتب کردن مواد داخل قالبم میتونم قالبم رو روی ناخن فیکس کنم. بعد از خشک کردن قالب رو جدا میکنیم و شروع میکنیم به سوهان کشی. ساید والامو مرتب میکنم، با زاویه 45 درجه نوک کارو سوهان میکشم و بعد زاویه‌شو از بین میبرم. حالا کارم یه میندال خوشگل شد. سوهان کشی تمام شد و میریم سراغ دورگیری. از یه سرسوهان مته برای این کار استفاده میکنم. چون خوب قسمت ریشه رو فیکس کردیم، خیلی راحت قسمت‌های اضافه داره جدا میشه و نیازی به فشار زیاد نداره. زاویه دستتون باید طوری باشه که اصلا فرزتون به سطح صدف نخوره. پس خیلی آروم با دقت این کار رو انجام بدید. بعد از تمیزکاری میریم سراغ دیزاینش. من برای دیزاینش فرنج و گل آفتاب گردونه انتخاب کردم که حتما توی پست بعدی آموزشیشو براتون میذارم. این پست رو سیو کن و بفرست واسه دوستای ناخن کارت.